مردم دیده ما جز به رخت ناظر نیست، دل سرگشته ما غیر تو را ذاکر نیست. اشکم احرام طواف حرمت می بندد، گرچه از خون دل ریش دمی طاهر نیست. بسته دام و قفس باد چو مرغ وحشی، طایر سدره اگر در طلبت طایر نیست. عاشق مفلس اگر قلب دلش کرد نثار، مکنش عیب که بر نقد روان قادر نیست. عاقبت دست بدان سرو بلندش برسد، هر که را در طلبت همت او قاصر نیست. از روان بخشی عیسی نزنم دم هرگز، زان که در روح فزایی چو لبت ماهر نیست. من که در آتش سودای تو آهی نزنم، کی توان گفت که بر داغ دلم صابر نیست. روز اول که سر زلف تو دیدم، گفتم که پریشانی این سلسله را آخر نیست. سر پیوند تو تنها نه دل حافظ راست، کیست آن کش سر پیوند تو در خاطر نیست.